اینجا دیار سبز برکت، سرزمین رستن و حرکت، تالش سرسبز است. تالش با آداب و سنن خالص ایرانی و در بهار که آغاز زندگی بر زمین است، گروهی از مردم در اعتدال بهاری عشق و دلدادگی زندگی مشترک را انتخاب خود قرار می‌دهند. هنگامی که مروارید از صدف جدا می شود، دریا و صدف با اشک و آه جانسوز با آن وداع می گویند و مروارید نیست این راه را خوب می شناسد. آنها عروسشان را سوار بر توسن خوشبختی به جاده سرنوشت کوچ می دهند، جایی در عمق تاریخ مردمان شریف این دیار، و تالشان عروس را چون گوهری در بر میگیرند و با شادی و هلهله به سوی خانه بخت میبرند تا در فراز و نشیب زندگی به همراه یارش همیشگی باشد. سلیمم بری قدم بشن آفتاب دیمم سلیمت برید کم بکن ناز بری رقص بکس بخونم ساز مناتی گوش باد یعنی
گوشیگام شرمنی دستمال بری دوشیگام بری کم ناز بکن چم پیشیگام بری کم ناز بکن چم پیشیگام دوست دارم مرا بمونی چم درد دلی یارت بزونی بلورک گردنی بری بدن ناز چه خوبه ببم همگیر و امراز منو دی گوشوار بری گوشیگام شرمنی دستمال بری دوشیگام بری کم ناز بکن چم پیشیگام بری کم ناز بکن چم پیشیگام چمونه احمدی سیم چه حال کاری یار ندبرسی نبی خنده مستی گل انارم دل مشته بسی یار بیقرارم منو دی گوشوار گری گوشیگام شرمنی دستمال گری دوشیگام بری کم ناز بکن چم پیشیگام بری کم ناز بکن چم پیشیگام